حال جسه بینی قسمت که است ما برش یک پارافتوال بگیریم قطار رقم هم قطاره میتونیم جسه هم میتونیم که دیوال خشتی بگیریم هم یک شکل دیگه است جسه که ما میتونیم که این یک کار دیگه کنیم جسه که این مثلا ما سوار زیاد میسازیم به خاطر سکشن این بهش میگه که سکشن 4 4 به خاطر سکشن 4 4 جسه میگه گرفت این سا مکمل باید بگیریم صحیح جسه طریقه را شما میتونید جسه که این چی کنید شما بین جسه در اینجا برش بگیم جسه که بالای لاین این باکس بگیرید جسه مثلا سی در سی مثلا انتخاب کنید جسه چند در چند سی در سی 0.3 در 0.3 انتخاب حال جسه از مرکز از این لاین میگیرید جسه و بین ترتیب جسه اینجا من لاین انتخاب میکنم گایدلاین انتخاب کنم جسه کلید گایدلاین حالا به می ترتیب جسه اینال از وسط از این جسه ما میخوایم که یک لاین دیگه بگیرم انتخاب میکنم چین این جسه مرکزی رو انتخاب میکنم به این شکل و بین ترتیب اوکی و بین ترتیب جسه انتخاب میکنم اینجا و اوکی 0.15 در 0.15 این انتخاب میکنید حالا این انتخاب میکنید جسه یک لاین کمکی یا گایدلاین میگیریم جسه کلید گایدلاین این را تجزیه ارتباط میکنید و مرکز این انتخاب کنید جسه رایت کلیک موو درگ از مرکز این انتخاب میکنید راستن بالای مرکزی یک کلیک حال جسه اینی لاین هایی که هست اینی لاین ما پاک میکنید لاین های اضافی حال جسه شما چی میکنید که اینمی سوارم میاین بالای دیزاین در دیزاین جسه کماند مورف انتخاب میکنین در مورف جسه بالای شفت اسپیس میگیرین جسه داخل دیزاین جسه یک کلیک میکنین حال جسه شما میاین دیگه قسمت میبینید جسه که چی شده باکس انسرت شده خب ما ضرورت به چی دیگه داریم اینجا ما دو دانه انتخاب کنیم یک ایسا شد یک ایسا شد این حالا باین اندازه اینجا سه در مورف مین دیگه قسمت هم یک کلیک حال اینجا سه یک کلان شد یکی هم خورد شد حال اینجا سه دیگه کار دیگه میکنیم که یردوی زیر اینجا سه از این سا شفت میگیریم درک میکنیم حالا فعلا از این سا کمک این طرف تر انتخابش میکنیم حالا بس میگه که F3 حالا جسد دیگه قسمت سعی کنید شما دو مورف داریم یک مورف کلان داریم یک مورف خرد داریم حالا شما چی میگید جسد که مورف کلان ریولو میکنینش در این قسمت بالای زی کلیک کنید جسد بیره برش میگه فرض مثال باندازه چی را برای من ریولو میشه مثلا باندازه 30 سانتی مثلا دو سرم چه قشنگ جسد 30 سانتی شود رایت کلیک میکنید برش میگه که اوکی و وقتی که ریولو کنید جسد شفت میگیری که قسمت داخل براتون شما میتونم باز هم میرین جسد ویدیو کلیک میکنی و این ریوالو شین جسد کمک زیادتر میکنی فرض مثال چقدر مثلا 30 سانتی بود بشه این 40 سانتی بود رایت کلیک میکنی و بند برش میگی اوکی حال جسد شما این کمک سوار براتون تغییر میکنی که سوار شما متوجه شه حال جسد شما چی میکنین در داکومنت بین در داکومنت جسد در لیر مین در لیر جسد لیر ستینگ مین با خاطر این چیزی که شما اینا آف میکنین اینجا برش یک نیو لیر برش میکنین فرض مثال برش میگه که آف آبجکتس یا هیدن آبجکتس اینجا برش میگه که سیو و بعد برش میگه که اوکی وقتی که اوکی گفتین جسه بالای زیر کلاس سلکشن میگیری برش میگه که مور سلکشن ستینگ در لیرش جسه اون امور که ما انتخاب کردیم که چی بود هیدن آبجکت بود نه جسه هیچ کلیک میکنی هیدن آبجکت این انتخاب میکنی بعد از برش میگه اوکی بعد از اینجا سب شما چی میکنید میاین در داکومنت اینجا سب سالید الیمنت آپریشن میگیرید سالید الیمنت آپریشن این که انتخاب کنید سب عالمه برش میگه اینجا شما دو آپشن دارید یکی get target element و get operate element get target element چیزی که شما ضرورت دارید که دو تغییرات بیارید حالا شما میخواید که دینی مورفتان سایه خالی ایجاد کنید صحیح
شما این را سلکشن میگیرین. این را باش میگه که get target element. با وجود که get target element بود اینجا یک آبجکت سلکت میشه، 0 به 1 تبدیل میشه. و این را هم سلکشن میگی باش میگه get operator element. وقتی کلیک کردی اینا لیره باش میگه که این را از دیگه برای ما چی کن جسد؟ انترسکتش کو یا سابترکتش کو، تفریقش کو برای ما. گفتی برش میگه جسد که چی؟ execute گفتی جسد. حالا شما چی میکنیم؟ بالای لیر ازی کلیک میکنیم برش میگه جسد که لیر برش میگه که هایت لیر. حالا با مجرد که سلکشن انتخاب کنیم جسد که سارا سک جسد باکس انتخاب شد و پایینش جسد چه ایجاد شد؟ هول ایجاد شد. حالا بالای ازی سلکشن میگیری، این سلکشن میگیری، مورف سلکشن ستینگ. اینجا مثلا نوعیت مواد دیده، مثلا اینجا شما رنگش یک رنگ دیگه انتخاب میکنید که نظر به ساختمان ما مثلا شما میتونید که بریک مثلا انتخاب کنید، یک رنگ دیگه انتخاب کنید که بعدا باز براتون طریقه دیگه رو میگم که شما میتونید که نوعیت شغل اینجا در اوورراید سرفیس مین اینجا فرض مثال رنگ زیر یک رنگ دیگه انتخاب میکنید که رنگ چی که از کدام رنگ میخوان، مثلا این والنت ویزارد میگه رنگ تاریک تر است، یا شما میتونید که دیگه رنگ انتخاب کنید. رنگش مهم نیست، فرض مثال این رقم حالا فعلا انتخاب میکنیم که بعدا باز شما اینجا میخواین که از این کاپی بگیرید که بلوکا باشه. مثلا اول اون قسمتی که سایه خالی که شما توسط مواد خارجی دیگه موتور که شما را عملی را اجرا کردین او را هم از هایت اند هایت میسازینش. هر دو آبجکت اینجا کاتگوری گروپ میسازین. به خاطر اینکه شما شفت میگیرین یک سلکشن بالای خود باکس کلان میکنین و شفت میگیرین اینجا و باکس داخل هم میگیرین و بعدا در ادیت مین در ادیت در گروپینگ مثلا که گروپ. وقتی که گروپ گفتیم اینجا آل شما پس سکشن می در سکشن اینجا بالای زی سلکشن میگیرین، یک رایت کلیک میکنین باش میگه که موو و درگ مالتیپل کپی. از این تمام اینجا شما کپی میگیرین. به این ترتیب اینجا انتخاب کرده کپی میگیرین. این شما انتخاب میگیرید، باز هم این شفت میگیرید، سلکشن میگیرینش. با این ترتیب رایت کلیک میکنید و شما اینکه موو درگ مالتیپل کپی آل اینجا از قسمت پایین بالا انتخاب میکنیدش. با این ترتیب شما حال اینجا میشه که قسمت دیگه شما پیش ببرید، باز دیگه شما با این ترتیب شما خودتون باز پیش ببرید. این انتخاب میکنید، رایت کلیک موو درگ ا کپی. این انتخاب میگیرید موو درگ مالتیپل کپی. از این انتخاب میکنینش با این ترتیب اینجا تا قسمت فرض مثال نیست تا این قسمت ما انتخاب دادیم. حالا اینجا شما در فری حالا این سایه بلوک داخل از اینجا شما بالای از سلکشن میگیرین یا اینجا یا مثلا در داکومنت مین در داکومنت در لیر ستینگ در لیر ستینگ امو هیدن چی کس میشه آبجکتس کس بالای نی چشم میشه یک کلیک میکنه این هایت میشه. هایت که شد اوکی. یه قسمت اینجا شکل بلوک اینجا تنظیم شد که شما میتونید که عین کار اینجا در تمام قسمت هایی که شما اگر ضرورت داشته باشه همین کار اینجا انجام بدید. کنار اگر این رقم اینجا ما اگر بخوایم که ما رندر کنیم شما میتونید که یک از این باکس ها را کپی بگیرین، موو درگ ا کپی این انتقال بدیم و تحت زاویه 90 درجه اینجا روتیتش کنیم. لیر موو روتیت ا کپی از این قسمت اینجا ساره میگیرید و اندازه 90 درجه سیگیره روتیت میگیرید که رویش بی حالی طرف شد. دیگه حالا من دفعه درتیج میگم که گرفت چی هست. دو کپی گرفته بگیم کپی ها آمده میشه کنتیگه بگیم ایسا آمد کماند سکشن میشه براتون بسیار موثر تمام میشه به خاطر چک و به خاطر انتقالات صحیح در سایه منظمش. شما میتونید که باز هم از داکومنت به اینجا ببینید که سکشن اینجا برای فیس از این منطبق اینجا سکشن بگیرین این طرف سعی کنین حال سکشن 0.5 میاد 0.5 آمد که باید ما اول چیکار میرسیم که خود از این باکس که شما گرفتین از این ویو به این طرف تا قرار بدید یعنی به استقامت
از امی البته در اینجا دیگه باید باشه. صحیح است بشه. حالا شما پس در سکشن 05 می حالا شما اینجا از امی انتخاب میکنین روتیت موو درگ مالتیپل کپی. خب اینالی ما یک کپی از این میگیرم در سرفس پایین قرار میدم و یکی دیگه میرسه در وسط از این. حالا جسه باین ترتیب پیر شما شفت انتخاب میکنین موو میگیرین درگ ا کپی. حالا جسه باین ترتیب میرسه شما این انتخاب میکنین move drag multiple copy. वही तरते में जैसे एक दिया नाम इंतखाब में करें इंतखाब बाद जैसे शुमाच में करें F से जैसे मिश क्या बॉक्स दिखा रहा है शुमाच जा आसान करें कि ये बहुत ही अच्छी बार मानो शानदार होती है जैसे कहीं किस्मत खतर जैसे शुमाच तभी सवाल गिरफ्तार बनेंगे इस सेक्शन शुमाच में तो इनकी व्यू से ज़्यादा करें all पास जैसे फिर पाइन गए किस्मत गिरफ्तार जैसे शुमाच पास इधर shift इंतखाब में करें move drag a copy या कॉपी के इजाफा में करें बहुत किस्मत है कि काम ज़्यादा तो जैसे शुमाच में करें तो उससे स्ट्रेच काम ज़्यादा करें all शुमाच पास द F3 में जैसे शुमाच सारा में गिरे